با اپلیکیشن Z4 فارسی میتونید هر کجا که هستید سیستم حفاظتی کلاسیک رو کنترل کنید. در این ویدیو نصب و تنظیمات نسخه اندروید رو توضیح میدیم. قبل از هر چیز توجه داشته باشید که برای استفاده از این اپلیکیشن لازم شماره گوشی شما در جیوان به عنوان مدیر ذخیره شده باشه. برای نصب این اپلیکیشن میتونید عبارت Z4 فارسی رو در فروشگاه گوگل پلی جستجو کنید و یا مستقیما از سایت کلاسیک دریافتش کنید. برای این کار کافیه بعد از ورود به سایت به بخش دانلودها مراجعه کنید، وارد صفحه Z4 فارسی بشید و از لینک دریافت مستقیم اپلیکیشن رو دانلود و نصب کنید. سایت کلاسیک بستر امن و قابل اعتمادی رو برای دانلودهای شما داره، اما ممکنه گوشی شما به طور پیش‌فرض برای نصب برنامه خارج از گوگل پلی اخطار بده و نیاز به تایید داشته باشه. در این حالت به تنظیمات گوشیتون مراجعه کنید و نصب برنامه رو از منابع ناشناخته فعال کنید. بعد از اون با زدن دکمه بازگشت به مرورگر برگردید و اپلیکیشن رو نصب کنید. ما در این ویدیو از نسخه موجود در سایت استفاده می‌کنیم. این نسخه امکان ارسال مستقیم پیامک رو داره و استفاده از اون برای کاربر راحت تره. بعد از نصب و راه‌اندازی، اپلیکیشن راهنمایی کامل و مصوری رو بهتون ارائه میده که هر وقت خواستید میتونید در بخش راهنمایی استفاده صفحه تنظیمات بهش مراجعه کنید. قبل از شروع استفاده لازم مجوزهای دسترسی تماس تلفنی و پیامک رو که گوشی ازتون میخواد تایید کنید. در غیر این صورت کارکرد اپلیکیشن دچار مشکل خواهد شد. اولین قدم بعد از نصب اپلیکیشن ورود به تنظیمات و وارد کردن اطلاعات تلفن کننده است. در صفحه تنظیمات ابتدا شماره سیم کارت تلفن کننده جیوان رو وارد کنید. در بخش بعدی باید رمز جیوان رو وارد کنید. رمز پیش‌فرض دستگاه 1 2 3 4، اما اگر تغییرش دادید فراموش نکنید که اون تغییر رو اینجا هم اعمال کنید. دکمه کنار کادر رمز وجود داره که به طور پیش‌فرض روشنه. اگر این دکمه رو خاموش کنید، برای هر بار استفاده از اپلیکیشن لازم رمز جیوان رو مجدد وارد کنید. در بخش کنترل شارژ، کد دستوری باقی مانده شارژ سیم کارت جیوان رو وارد می‌کنید. کدی که در بخش توضیح برای ایرانسل اومده، استعلام رو با حروف انگلیسی انجام میده. برای دریافت پیامک باقی مانده شارژ با حروف فارسی، لازمه کدی رو که به طور پیش‌فرض در کادر کنترل شارژ وجود داره استفاده کنید. اگر سیم کارتتون دائمیه، باید این بخش رو خالی بگذارید. در بخش فرمول شارژ، کد دستوری افزایش اعتبار سیم کارت جیوان رو وارد می‌کنید. برای سیم کارت‌های دائمی این بخش باید خالی بمونه. بعد از تکمیل تنظیمات دکمه ذخیره و ارسال رو بزنید. البته اگر از سیم کارت دائمی استفاده می‌کنید، زدن دکمه ذخیره هم کافی خواهد بود. ارسال پیامک به جیوان در نسخه اپلیکیشن وبسایت کلاسیک توسط خود اپلیکیشن صورت میگیره. اما اگر نسخه گوگل پلی رو نصب کرده باشید، گوشی شما هر بار برای ارسال دستورات به جیوان وارد صفحه ارسال پیامک میشه که در این حالت فقط کافیه دکمه ارسال رو بزنید. بعد از انجام تنظیمات، اپلیکیشن آماده استفاده است. امنیت و آرامش با سیستم‌های حفاظتی کلاسیک، ساخت ایران.